वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा یه کاری میکنیم علی منو بکش علی من نمیخوام زنده بمونم نداری چی کار میکنی ولم کن نه علی من نمیخوام زنده بمونم منو بکش نمیخوام زنده بمونم منو باید بکشی منو ولم کن همین مونده بود علی لیاقتم همین بود چون دوست داشتم تمنا داره از سرت خون میاد تمنا چه شده؟ تمنا زود باش بریم بیمارستان من هیچ جایی نمیرم تمنا داره از پیشونیت خون میاد باید بریم پیش دکتر همین الان علی گفتم که نمیرم تمنا باید بریم همین الان داره از پیشونیت خون میاد مولا مولا میره ها میره ها میره مولا مولا میره کی بهت گفته که من طلاقش دادم؟ اون هنوزم زن منه. من میرم وکیلمو ببینم. تمنا بهت دروغ میگه. نکنه حرفای بیلو راسته. تمنا هنوزم علی رو نه اون خیلی دوستم داره دیگه در مورد علی فکرم نمیکنه. ولی اون چرا این مسئله مهم ازم پنهون کرده؟ اون هنوزم از بیلو طلاق نگرفته. پس چرا به هم دروغ گفته؟ حسنا بیلو میتونه آدم بدی باشه ولی نمیتونه انقدر پست باشه که بعد از طلاق دادن دوباره دنبال همون دختر بره. این فکرت اشتباهه. تمنا عاشق علیه. این عشق و عاشقی به این راحتی ها تموم نمیشه. مینا به هم دروغ گفته. مسئله به این مهمی رو پنهون کرده. اون واقعا یعنی هنوز علی رو دوست داره؟ نه. حرف کی رو باور کنم؟ اما بیلو چه نیازی داره که به هم دروغ بگه؟ من باید با مینا حرف بزنم. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. گوشی رو قطع کرد؟ یه چیزی هست که مینا ازم پنهون میکنه. آره الو چطوری حسنا؟ اینی تو چطوری؟ من خیلی بهت زنگ زدم ولی شمارت خاموش بود. آره من شماره‌مو عوض کردم. آها خوب شد که خودت تماس گرفتی. من واقعا خیلی نگرانتون بودم. عمه چطوره؟ اونم خوبه. راستش حسنا میخواستم یه چیزی بهت بگم. آره بگو مگه چه حرفیه؟ فهمیدم. تو باز به پول احتیاج داری؟ نه پول نمیخوام. برعکس میخوام پولتو بهت برگردونم. اما چرا اینی؟
من کار پیدا کردم حسنا. حالا دیگه نمیخوام مدیون تو و علی باشم. چت شده انی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ این حقته. بس کن حسنا. تو میدونی که علی چقدر با مامانم بد رفتار کرد. من که از اون روز کلاً پشیمونم که از تو پول گرفتم. فراموش کرده بودم که علی چقدر از همون متنفره. تو اشتباه میکنی انی. نه حسنا، برعکس امروز چشام باز شد. لطفاً تو دیگه با حرفم مخالفت نکن. من به نیت تو اصلا شک ندارم، ولی دیگه نمیخوام مدیونت باشم. انی تو این حرفا رو فقط چون احساساتی شدی میگی. علی فقط عصبانیه. حرفمو باور کن، اون هنوزم تو و عمه رو خیلی دوست داره. بس کن حسنا. تا کی میخوای اینجوری دلگرمی الکی بدی؟ من میخوام بیام دیدنت. هر وقت دلت خواست بیا. اینجا خونه تو هم هست. نه، اون خونه مبارک تو باشه. دعاهای من همیشه باهات هست. فعلا خداحافظ. اورژانس کجاست؟ بیا اینجا. خیلی درد میکنه؟ الان میریم پیش دکتر. خیلی معذرت میخوام. الان میریم معاینت میکنه. بیا دکتر، ایشون صدمه دیدن و داره از سرشون خون میره. شما اینجا بشینید. لطفا شما معاینشون کنی. شما بیرون منتظر باشید. باشه حتما. بله بفرمایید. علی آقا اومدن دفتر؟ من خانومشونم، باشون کار دارم. سلام خانم، آقا دفترشون نیستن. آها، رفتن جلسه؟ نه، تمنا خانم اومدن و باشون رفتن. همراه تمنا؟ بله، اگه میخواین وقتی اومدن پیغامتون رو برسونن. نه لازم نیست، من خودم باشون تماس میگیرم. باشه خانم. مینا اونجا چی کار میکنه؟ یعنی حرفای بیلو راسته؟ اون چرا به هم دروغ گفت؟ رفته دیدن علی؟ و علی اون که حتی نمیخواست حرفای مینا رو بشنوه، پس الان چی شده؟ اون دوتا منو فریب دادن. نه من دارم چه فکرایی میکنم؟ علی خیلی دوستم داره. اون اگه انقدر به فکر مینا بود پس چرا انقدر ازش متنفره؟ ولی ممکنه اینا همش نقشه باشه برای فریب دادن من. حالا من چی کار کنم؟ گوشی علی خاموشه و مینا هم جواب نمیده. آخه اون دوتا کجان؟
الان چه احساسی دارین؟ حس میکنم حالم بهتره. بسیار خوب. پس من به همراهتون میگم که شما حالتون خوبه. اون خیلی نگرانتونه. دکتر، من ازتون یه کمکی میخوام. چه کمکی؟ راستش اونی که بیرون وایستاده شوهرمه. شوهرتونه؟ ولی به ما که چیزی نگفتن. ما پنهونی ازدواج کردیم و شما که میدونین تو اینجور ازدواج چه مشکلاتی هست. علت زخمتونم همینه؟ باید به پلیس گزارش بدین. نه دکتر، نه. شوهرم دوست و آشنا زیاد داره. من نمیتونم همچین کاری کنم. شما فقط بهم کمک کنین که از عصبانیت شوهرم نجات پیدا کنم. ولی از من چه کمکی برمیاد؟ آیا به شوهرم میتونین بگین که من باردارم؟ دیگه نمیتونه طلاقم بده و منم مطلقه نمیشم. منو بکش علی، من نمیخوام زنده بمونم. منو بکش. تمنا ولم کن. فقط همین مونده بود علی. لیاقتم همین بود، چون دوستت داشتم. شما چی دارین میگین؟ من راست میگم. از شما چیزی کم نمیشه دکتر، ولی زندگی منو نجات میدین. شما چرا نمیخواین از همچین آدمی راحت بشین؟ شما تحصیل کرده این؟ وقتی دخترایی مثل شما ظلم مردا رو تحمل کنن، پس از دیگران چه انتظار؟ نه دکتر، شما نمیدونین. مامانم این ضربه رو نمیتونه تحمل کنه. اون خیلی زن مذهبی و سنتیه و من طلاق. نه دکتر، نه. من ازتون خواهش میکنم محض رضای خدا به شوهرم بگین که من باردارم. شما خیلی لطف دارین. از شما هیچی کم نمیشه، ولی زندگی من کامل عوض میشه. لطفاً دکتر، لطفاً، خواهش میکنم. ولی وقتی واقعیت رو بفهمن چه اتفاقی میفته؟ حداقل تا اون موقع زندگی آرومی خواهم داشت. یا شاید خدا واقعا به هم لطف کنه و واقعا بچه دار بشم. لطفاً دکتر. درسته، من میرم بیرون و باهاشون حرف میزنم. شما نگران نباشین. باشه؟ ممنونم. ببخشید خانم دکتر، حالش چطوری؟ یه زخم کوچیک بود، حالش خوبه. خدا رو شکر، خدا رو 1000 مرتبه شکر. بهتون تبریک میگن. برای چی؟ تمنا بارداره.
تو کجایی؟ من از کی دارم باهات تماس میگیرم ولی گوشیت خاموشه. آره شارژ گوشیم تموم شده بود. خب حالا الان کجایی؟ میدونی که دفتر. من با دفتر تماس گرفتم ولی اونا گفتن که دفترت نیستی. تو داری جاسوسی منو میکنی؟ حالا دونه دونه همه چی رو باید بهت بگم؟ علی منظور من این نبود. آره برای کار اومدم بیرون. بگو کار داشتی؟ مینا با توه؟ آره اون صدمه دیده و آوردمش بیمارستان. بیمارستان؟ آره از پله افتاد. برای این نگفتم که نگران نشی. الان کجایی؟ منم میخوام بیام بیمارستان. نه دیگه نیازی نیست تو بیای، ما خودمون زود برمیگردیم. مواظب مینا باش لطفاً. باشه من بعدم با حرف میزنم. خداحافظ. من چقدر دیوونم. به علی و مینا شک کردم. نمیدونم مینا حالش چطوره. اون بیمارستانه. خدایا همه چی درست بشه. خوشحال شدی؟ منظورت چیه؟ تو مگه با دکتر حرف نزدی؟ آره اون گفت که تو بار داری. پس چرا خوشحال نیستی؟ منظورت چیه؟ چرا باید من خوشحال باشم؟ علی چی داری میگی؟ این بچه توه. تو داری چی میگی؟ دارم راست میگم علی. آره این واقعیت نداره تمنا. چطور؟ این چطور ممکنه؟ تو به من شک داری؟ اینقدر منو سطح پایین میبینی؟ که من بهت دروغ بگم؟ علی اگه باور نداری آزمایش DNA میگیریم ولی حق نداری که راجع به بچه حرف الکی بزنی. تمنا تو داری چی میگی؟ من اصلا نمیفهمم. علی اینجوری نه. منو اینجوری تنها نذار. تو نمیتونی بری. من کجا برم علی؟ دیگه نمیتونم به کسی نگاه کنم. با من این کارو نکن. تو رو قسم به اون عشقی که قبلا بهم داشتی. این کارو نکن. این کارو نکن علی. چی شده؟ چرا اینقدر ساکتی؟ یه چیزی بگو. من با وجود دونستن همه چی بازم نمیتونم قبول کنم. نمیتونم قبول کنم. تو قبول کنی یا نه؟ ولی این واقعیته. من این واقعیت رو قبول ندارم تمنا. من این بچه رو نمیتونم قبول کنم. چطور میتونم قبولش کنم؟ چطور میتونم؟ باشه دیگه فهمیدم. اگه این بچه رو نمیخوای منم نمیخوام زنده بمونم. میمیرم. چت شده؟ دیوونه شدی؟ از من میپرسی؟ از من میپرسی چم شده؟ من ازت میپرسم تو چت شده؟ ها؟ تو منو دوست داری؟ من تو رو دوست دارم. پس مشکل چیه؟ با هم ازدواج کن. منو به عقد خودت درار. همه چی درست میشه علی. همه چی.
من نمیتونم این کارو بکنم. چرا نمیتونی این کارو کنی؟ به خاطر اون حسنا؟ ها؟ به خاطر حسنا بچه منو میخوای بکشی ها؟ آره؟ اگه تو اینقدر سنگدلی، ولی من نیستم. من نمیذارم بچم چیزیش بشه. شنیدی؟ علی گوشی رو قطع کرد. نکنه مینا حالش بد شده. چطوری بفهمم؟ چی شد؟ چرا جوابشو نمیدی؟ من میرم پیش دکتر. دکتر میشه به شوهرم بگین که من بار دارم؟ علی، این بچه توه. دکتر چی گفت؟ درسته. من هیچ وقت فکرشو نمی کردم که بزرگترین خبر خوش زندگیمو اینجوری بشنوم. تو چرا انقدر ساکتی؟ یه چیزی بگو لطفا. اصلا نمیفهمم. تو چرا اینقدر نگرانی؟ چطوری ازم میپرسی چرا نگرانم؟ خب جامعه این بچه رو قبول نمیکنه. و حسنا که اصلا قبول نمیکنه. من میشناسمش. اون نمیتونه تحمل کنه. واقعا که میدونی چی جالبه؟ هنوزم نگران اون حسنا هستی، نه نگران من و بچم. تمنا الان احساساتی شدی داری این حرفا رو میزنی. این موضوع خیلی سخته، اصلا غیر ممکنه. من این بچه رو نمیخوام. من چطور میتونم قبولش کنم؟ من این بچه رو نمیخوام. ولی من میخوام. علی، در گذشته من به خاطر حماقتم با ارزش ترین آدم زندگیمو از دست دادم. این بار این کارو نمی کنم. و بچه که مرحمت خداونده، من این کارو نمی کنم. الان چطوری تمنا؟ از قبل حالم بهتره، مرسی. حالا شما میتونین برین خونه و تو این شرایط خانومتون بهتون خیلی نیاز داره. اگه خیلی خوب مواظبش باشین رو بچه‌تون تاثیر مثبتی داره. باشه؟ ممنونم دکتر. بریم.
کی بود بهت زنگ زد؟ هیچکی. چرا قطع کردی؟ بگو کی بود؟ بیلو بود. اون چرا بهت زنگ میزنه؟ من نمیدونم علی. الو. تو دیگه کی هستی؟ تمنا کجاست؟ به تو ربطی نداره من کیم، ولی حرفمو با دقت گوش کن. از این به بعد حق نداری به این شماره زنگ بزنی، وگرنه به حسابت میرسم. فهمیدی؟ این دیگه کی بود؟ کی بود که بیلو رو تهدید کرد؟ علی؟ نه اون نمیتونه باشه. پس کی بود؟ هرچی هم که بگی این موضوع رو نمیتونی پنهون کنی که هنوزم بی نهایت منو دوست داری، چون تو نمیتونی غم و غصه منو تحمل کنی. چقدر دیر شد. این علی کجا مونده؟ گوشی منم جواب نمیده. بیا تو. خانم جان غذا حاضره. باشه. براتون بیارم؟ نه، وقتی آقا اومد با هم میخوریم. علی گوشی رو جواب بده. آخه چرا جواب نمیدی؟ سر هر چیز کوچیکی عصبانی میشه و قهر میکنه. این که من انقدر نگرانم اصلا براش مهم نیست. چی شده؟ چرا ماشین رو نگه داشتی؟ اینا همه این اتفاقی که میفته خیلی اشتباهه. من میدونم علی، تو به خاطر حسنا نگرانی. خب چرا نگران نباشم؟ علی دیگه در کنار اون باید به من و بچه هم فکر کنی، مخصوصا بچه‌مون. بس کن تمنا. با ساکت شدن من واقعیت که عوض نمیشه. ببین تمنا، تو و واقعیتت به جای خودش، اما حسنا همسر منه. اینم یه واقعیته. شما اومدین؟ کجا بودین؟ من خیلی نگران شدم. گوشی رو که میتونستین جواب بدین. علی باید به زنگام جواب میدادی.
مینا تو حالت خوبه؟ بیخیال حسنه. اگه شکایت کردن تمام شده به حال روز اینم یه نگاه نیست. اما علی من این حالش خوب نیست و صدمه دیده، بعد تو داری ازش سوال جواب میکنی؟ علی من دارم میبینم، برای همینه که از صبح کلی نگران شدم. من بهت گفتم که بیام بیمارستان ولی تو مخالفت کردی. یه عالمم که بهت زنگ زدم ولی اصلا به زنگام جواب ندادی. علی سرم خیلی درد میکنه، میشه منو ببری اتاقم؟ آره بذار من ببرم. نه من میبرم، تو زحمت نکش. تو فکری مامان؟ علی زنگ زده بود بهم. چرا بهم نگفتین؟ لازم ندونستم. چی میگفت؟ چطور شده یاد ما افتاده؟ در مورد تو میپرسید. چی؟ در مورد من؟ میپرسید که هنوزم با ویکی قرار میذاری؟ کی بهش گفته مامان؟ نمیدونم منم. ولی یه خورده فکر کنین مامان. آخه علی از کجا فهمیده که من ویکی رو میبینم؟ ممکنه اون وقتی که با ویکی قرار داشتی دیده باشدت. نه مامان، تا جایی که من یادمه اونجا هیچکی نبود. نکنه ویکی به علی گفته باشه؟ این چه حرفیه که میزنی انی؟ ویکی آخه به علی همه چی رو بگه؟ شما اونو نمیشناسین. شاید هم ممکنه وقتی گوشیم خاموش بوده اون به خونمون اومده باشه، ما رو پیدا نکرده به علی زنگ زده. تو الکی داری توهم میزنی. اول اینکه ویکی انقدر جرأت نداره که به علی زنگ زده باشه، دومم اینکه علی همچین چیزی نگفت اصلا. پس علی چی میگفت؟ اون منو با ویکی دیده؟ من زیاد باهاش حرف نزدم. خب آخه عصبانی شده بودم. مامان حالا که علی زنگ زده بود کاش باهاش حرف میزدین. که اینطور؟ مگه تو الان نگفتی نمیخوام با علی هیچ رابطه‌ای داشته باشم؟ آره من گفتم، اما نه علی مگه من چی کار کردم که امروز مینا از من برات عزیزتر شده؟ ولی تو دلتون هر دلخوری که هست فقط با معذرت خواهی از علی تموم میشه. هرچی که شده آره اشتباهتون بوده، اما شما علیو خیلی دوست داری. حتی شما اونو از مادر واقعیشم بیشتر دوست داشتین. معذرت خواهی همیشه از ته دل، تا وقتی علی دلش با هم صاف نشه منو نمیتونه ببخشه. و حالا من
به دل خودم فهموندم که وقتی در حق یکی بدی میکنی اون حتما به خودت برمیگرده. و حالا نوبت منه. اشتباه فقط یه صفحه از زندگیه، ولی پیوند همه یه کتابه. واسه همین برای یه صفحه نباید همه کتاب رو رها کرد. نمیتونم. فقط درست کردن این اشتباه در توان من نیست. خب بهش فکر نکنین، همه چی درست میشه. من از این خوشحالم که علی هنوزم به فکر ماست. خب ممکنه، ولی اینم ممکنه که اون فقط به فکر آبروش باشه، چون هرچی نباشه تو دخترم مشی. من با علی حرف میزنم. نه لازم نیست با علی حرف بزنی. نه خیر. ولی مامان باید بفهمیم که کی به علی این حرفو زده. نکنی شک من درسته. این که اون از کجا خبردار شده اصلا مهم نیست. اگه به فکرمون بود تا الان باید ویکی رو تحویل پلیس میداد. دختر ممکنه که برای علی سوء تفاهم پیش اومده. شایدم فکر کنه من هنوز به ویکی علاقه دارم. من نمیدونم انی. حالا هر چی که هست من از علی هیچ کمکی نمیخوام. من دیگه نمیخوام بیشتر از این منت دارش بشم. فقط خدا کاری کنه من زودتر شوهرت بدم. تو ببین که این مشکلاتم چجوری حل میشه. یالا دیگه بخوابیم. الکی داریم سر هر چیزی بحث میکنیم. بخواب عزیزم. منم خیلی خوابم میاد. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ دارم عشق تو میبینم. گاهی یه جوری به نظر میرسه که انگار هیچ وقت عاشق من نبودی و گاهی یه جور به نظر میرسه انگار سالهاست که دنبال من بودی. خب اینو به هم بگو، تو دختر میخوای یا پسر؟ این دیگه چه سوالیه؟ ای بابا، ما واسه بچه‌مون باید خرید کنیم یا نه؟ تمنا، من اصلا حالم خوب نیست. من نمیتونم حسنا رو فریب بدم و این بچه اینو من چطور میتونم صاحب بشم؟ علی تو چی داری میگی؟ تو به من اعتماد نداری؟ باشه، یه بار من اشتباه کردم که بهت اعتماد نکردم و هنوزم پشیمونم. الان تویی که داری اشتباه منو انجام میدی. ببین تمنا، گذشته رو که نمیتونم برگردونم. یه بار، فقط یه بار با خونسردی فکر کن آینده این بچه چی میشه. علی یه چیزی رو با دقت گوش کن. تو پدر بچه بشی یا نه، من هنوز زندم و میتونم بزرگش کنم. ولی بعدش اینو یادت باشه من همه زندگی نمیذارم حتی صورت بچه‌رم ببینی. تمنا عقل تو به کار بنداز. این بچه رو جامعه قبول نمیکنه. پس یه کاری کنیم، تو با من ازدواج کن، همه مشکلات حل میشه و میمونه حرف مردم. اونا بعد یه مدت فراموش میشه. و حسنا چی؟ وقتی حسنا بفهمه اون چی میشه؟ علی الان وقت فکر کردن نیست، بلکه روبرو شدن با حقیقته. و حسنا زن تو تا امروز نتونست این خوشی رو بهت بده. به خاطر من بزرگترین خوشی زندگی رو داری به دست میاری و تو داری خرابش میکنی.
اما تمنا، اما اگه نداری علی، تصمیم تو باید بگیری. تو بچه تو میخوای یا حسنا رو؟ اونم حسنایی که به زور به عقد تو در اومده. بیخیال حسنه. اگه شکایت کردن تمام شده به حال روز اینم یه نگاه بنداز. این حالش خوب نیست و صدمه دیده، بعد تو داری ازش سوال جواب میکنی؟ اینجا چه خبره؟ یعنی چشمام اشتباه میکنن یا دلم؟ این رفتار علی، اون چطور یهویی انقدر به فکر مینا افتاد؟ شاید به خاطر مریضیشه، واسه همینه. حسنا چرا خودتو فریب میدی؟ اون احساسی که تو چشمای علی به خاطر مینا بود چی؟ اونم میخوای فراموش کنی؟ نه، من باید با علی حرف بزنم. من نباید با حسنا اونجوری رفتار میکردم. اون حتما ناراحت شده. آقا جان میز بچینم. حسنا کجاست؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ ایشون تو اتاقشونن آقا. بدون اینکه شام بخوره؟ بله آقا. باشه برو. باشه آقا. به نظر میرسه که حسنا از حرفات ناراحت شده، ولی اون نباید ناراحت بشه. ای بابا، واسه هر حرفی قهر میکنه. اون اصلا به فکر تو نیست. نه تمنا، اشتباه از من بود. من نباید باهاش اونجوری حرف میزدم. واقعا که علی، تو انقدر مواظبش هستی. اگه چیزی هم گفتی خب که چی؟ بین زن و شوهر این چیزا عادیه. تو زندگی بین زن و مرد مهمترین چیز اعتماده، که حسنا داره اعتمادشو به من از دست میده. ولی اون باید به تو اعتماد کنه. هرچی باشه تو شوهرشی. وقتی اعتماد از بین بره آدم خیلی اذیت میشه. تو نمیفهمی.
نمیفهمم علی که تا الان دارم به خاطر اعتماد نکردن به تو تاوان پس میدم. من نمیفهمم. چی شده؟ تو چرا اینجایی؟ همین جوری. تو نیاز نیست نگران من باشی. چرا؟ چی شده عزیزم؟ اینو از من داری سوال میکنی که چی شده؟ من مگه چی بهت گفتم که تو اونجوری با هم رفتار کردی؟ من که بهت گفته بودم بیام بیمارستان پیش مینا، ولی تو گفتی لازم نیست. حالا جلوی اون چرا از من عصبانی شدی؟ معلوم نیست اون الان پیش خودش چه فکری کرده. آن چرا باید به چیزی فکر کنه؟ چرا فکر نکنه؟ تو جلوی اون خیلی بد با هم رفتار کردی، منو تحقیر کردی. من اینجوری فکر نمی کنم. آره، واسه تو فرقی نداره. ولش کن. حالا اینو بگو، اون چطور صدمه دید؟ چی شد که اومد پیش تو؟ خب اون اومده بود دفتر که تو پله افتاد زمین. ولی مینا که به من گفت میره پیش وکیلش. یعنی چرا به هم دروغ گفته؟ من نمیدونم، بهتر از خودش بپرسی. من خیلی خوابم میاد، میرم بخوابم. الو، چطوری عزیز دل بیلو؟ تو راحتم نمیذاری نه؟ باید تو راحتمت کنم. ای بابا، گربم داره واسم میاو میکنه. منو داری تهدید میکنی؟ تهدید نمیکنم، عملا نشونت میدم. واقعا؟ میخوای چی کار کنی؟ من ازت شکایت میکنم. توی عوضی فریبم دادی و اموالمو غصب کردی. تو نمیتونی قصر در بری. ای بابا، تو واقعا جدی گرفتی. من فقط اینو میخوام که ما با هم آشتی کنیم. راستشو بخوای من خیلی به یادتم. بدون تو زندگی خیلی سخته. من دیگه باهات ارتباطی ندارم. عزیزم اینجوری نگو. تو هنوز زن منی. من زنت نیستم و هرچه زودتر منو طلاق بده وگرنه چی؟ من پرونده طلاقو باز میکنم. به به، خیلی شجاع شدی. من که میدونم الان پشتت به کی گرمه، ولی الان اون میدونه که تو هنوز زن منی؟ تو چی داری میگی؟ تو خودت خوب میدونی که دارم چی میگم. حسنا بهم گفت که تو خونه علی هستی. چرا میخوای زندگی اونو به هم بریزی؟ تو سرت به کار خودت باشه. نیاز نیست که تو مسائل من دخالت کنی. هر مسئله تو به منم مربوطه، فهمیدی؟ اون الان شوهر حسناست، ولش کن دیگه. از اون هیچ خیری بهت نمیرسه. تو این مزخرفاتتو تمومش کن، چون علی هنوز منو دوست داره، فهمیدی؟ تو چی؟ تو هم اونو دوست داری نه؟ بس کن دختر، بس کن. به حسنا فکر کن. اون دلش به رحم اومده و تو رو به خونش راه داده. اونو که نباید فریب بدی. نگاه کن بیلوه که داره درس فریب ندادن و به من یاد میده. تو خودت بزرگترین فریب کاری. اگه من فریب کارم تو هم از من کمتر نیستی.
یادت باشه تمنا، تو راهی قدم گذاشتی که تو این راه نمیتونی هیچی به دست بیاری. من هنوزم بهت میگم که در خونه من به روت بازه. من حاضرم دوباره تو رو برات گردونم خونه. هنوزم دیر نشده. بیلو یه چیزی رو با دقت گوش کن. من به این همدردیت اصلا نیازی ندارم، چون هر راهی که داره به سمت تو میاد من اونو بستم. و به علاوه آدم جایی برمیگرده که خانواده‌اش اونجا باشه و تو هیچ وقت خانواده من نبودی. فهمیدی؟ دیگه هم مزاحم من نشو. گاهی یه جوری به نظر میرسه که انگار هیچ وقت عاشق من نبودی و گاهی یه جور به نظر میرسه انگار سال هاست که دنبال من بودی. تو پدر بچه بشی یا نه، من هنوز زندم و میتونم بزرگش کنم، ولی بعدش اینو یادت باشه من همه زندگی نمیذارم حتی صورت بچه‌رم ببینی. تو با من ازدواج کن، همه مشکلات حل میشه. علی واقعا تغییر کرده یا من اینطوری فکر میکنم؟ من باید مینا رو تحت نظر بگیرم. اون به هم دروغ گفت و رفت پیش علی، اما چرا؟ اون چه نیازی داشت که به من دروغ بگه؟ वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा, या रब्बा करे किसी प्यार का